سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو قصد داریم به بررسی خواص تخم کتان برای سلامتی، لاغری و کاهش وزن و پوست بپردازیم. اما تخم کتان چیست؟ تخم کتان همان گونه که از نامش برمیاد تخم گیاه کتانه. کتان از 3000 سال پیش در کشور بابل کشت می شده است. تخم کتان دارای دو گونه کلیه که عبارتند از تخم کتان قهوه‌ای و تخم کتان زرد یا طلایی. بیشترین انواع بعض کتان که از این دو گونه به دست میاد دارای ارزش غذایی یا ویژگی تغذیه‌ای مشابهی هستند و در تعداد اسیدهای چرب زنجیره کوتاه با هم برابرند. از دانه‌های کتان روغن گیاهی استخراج میشه که به روغن بذر کتان هم معروفه. بذر کتان یا دانه کتان دارای ارزش غذایی بسیار بالاییه، به گونه‌ای که مصرف 100 گرم از آن بیش از 19% از نیاز بدن ما به پروتئین، فیبرهای غذایی، برخی از ویتامین‌های گروه B و مواد معدنی رو تامین میکنه. به خصوص باید بر این نکته تاکید کنیم که مصرف این میزان تخم کتان بیش از 90% از نیاز بدن انسان به تیامین که یکی از ویتامین‌های گروه B است، مگنیزیم و فسفر رو تامین میکنه. همینطور در خصوص میزان کالری بذر کتان باید گفت که مصرف 100 گرم تخم کتان دارای 534 کالری انرژی می باشد که در مقایسه با بیشتر مواد غذایی میزان بسیار بالایی است. همینطور در هر 100 گرم از تخم کتان 42 گرم چربی وجود داره که این میزان چربی شامل 23 گرم اسیدهای چرب امگا 3 به 6 گرم اسیدهای چرب امگا 6 می باشد. همینطور از خواص و فواید تخم کتان میتوان به موارد زیر اشاره کنیم. تخم کتان هضم غذا رو سریعتر میکنه، همینطور باعث تقویت مغز و اعصاب و قوای جنسی میشود. همینطور تخم کتان عرق و شیر رو در بدن زیاد میکنه. تخم کتان باز کننده عادات ماهیانه در زنان است. تخم کتان تسکین دهنده بعضی از دردهای قفسه سینه و درد احشای داخلی و درد مقعد است. تخم کتان خروج ادرار رو آسون میکنه. همینطور یک قاشق سوپخوری از تخم کتان رو در یک لیوان بخیسانید و بخورید، زیرا با انجام این کار اسهال رو در بدن بند می آورد. همینطور تخم کتان بهترین دارو برای درمان مشکل یبوست در افراد می باشه. 16 تا 18 گرم از تخم کتان رو در 1 لیتر آب به مدت کوتاهی دم کنید و بنوشید. برای رفع ناراحتی‌های مجاری ادرار، ورم املا، همچنین ورم ماهیچه‌های معده بسیار مفید است. همینطور آب جوشانده 15 تا 30 گرم تخم کتان از طریق استعمال خارجی جهت درمان بیماری‌های جلدی به خصوص سوداهای دردناک با التهاب فراوان رو درمان میکنه. همینطور باید در اینجا تذکر بدیم که در مورد مصرف تخم کتان باید تعادل رو حفظ کرد، زیرا خوردن زیاد مداوم در خوردن تخم کتان سبب شدت حرارت بدن و درد گلو میشه که در این صورت با نوشیدن آب انار و آب میوه‌های ترش مزه میتوان آن را درمان کرد. همینطور استفاده از تخم کتان در رابطه با لاغری بسیار مورد توجه قرار گرفته، زیرا که تخم کتان سرشار از چربی امگا 3 به نام آلفا لینولنیک اسید و فیبرهای غذایی در این مواد می باشد. یکی دیگر از حقایق منحصر به فرد در مورد دانه‌های کتان اینه که منبع شماره 1 لیگنان هست که در میان مواد غذایی وجود داره. تخم کتان حدوداً 7 برابر دانه کنجد لیگنان در خود ذخیره داره. همینطور خوردن دانه کتان باعث ایجاد احساس سیری در انسان شده و این سبب میشه تا کالری کمتری مصرف کنیم و در نتیجه منجر به کاهش وزن میشه. در واقع تاثیر مصرف تخم کتان در کاهش وزن نیز از همین ویژگی آن نشأت میگیره. اگه میخواهید لاغر شوید این دو متد زیر رو به شما توصیه میکنیم. روش اول: اگه 30 دقیقه قبل از خوردن غذا 1 قاشق پودر تخم کتان رو همراه با آب فراوان میل کنید، احساس سیری به شما دست داده و نمیتوانید زیاد غذا بخورید و بدین ترتیب دریافت چربی ها و کالری ها از طریق وعده های روزانه کمتر خواهد شد و به مرور زمان موجب کاهش وزن و کاهش چربی های انباشته شده در بدن می گردد. روش دوم: اگر از تخم کتان در هنگام خوردن غذا استفاده می کنید،
باعث میشه که فرایند هضم غذا کندتر شده و غذا مدت بیشتری در معده بماند و به صورت آهسته آهسته و به تدریج وارد روده کوچک می شود و این سبب می شود که سطح انسولین پایدار شده و اشتها کاهش پیدا بکنه. همینطور پژوهش‌های صورت گرفته توسط دانشمندان کانادایی ثابت کرده که مصرف دانه‌های کتان احتمال ابتلا به دیابت نوع 2 رو به میزان 80% کاهش میده. محققان در حال تحقیق بیشتر در این خصوص هستند. توصیه میشه که روزانه 1 یا 2 قاشق چایخوری دانه کتان آسیاب شده به غذای خودتون اضافه کنید. همچنین برخی تحقیقات صورت گرفته نشان داده مصرف روزانه تخم کتان به دلیل دارا بودن لیگنان به میزان متوسطی سبب بهبود قند خون میشه. به علاوه تخم کتان قدرت آنتی اکسیدانی بالایی داره و میتونه با استرس اکسیداتیو عامل ابتلا به دیابت مقابله بکنه. همینطور به علت وجود امگا 3 برای تنظیم کلسترول خون که مورد نیازه، این اسیدهای چرب میزان کلسترول خوب رو در خون افزایش میدن و حالت ارتجاعی رگ‌های خونی و جریان خون رو بالا میبرند. دانه کتان یکی از مفیدترین منابع امگا 3 به شمار میره. مصرف تخم کتان موجب کاهش سطح کلسترول با چربی بد در خون میشه. محققان معتقدند گنجاندن دانه کتان در برنامه غذایی روزانه افراد بزرگسال میتونه شانس ابتلا به گرفتگی عروق را در آنها تا 75% کاهش بده. محققان با تحقیقی که روی بیش از 100 خانم یائسه انجام دادند به این نتیجه رسیدند درصد ابتلا به بیماری پرفشاری خون و ناراحتی‌های قلبی در خانم‌هایی که به مدت 1 سال روزی 4 قاشق غذاخوری دانه کتان خام مصرف می‌کردند بسیار پایین و ناچیز بود. همینطور دانه کتان سرشار از فیبرهای محلول و نامحلول بوده و به همین علت یک ماده ملین بوده و دفع مدفوع رو راحت‌تر می‌کنه. اگه دچار یبوست مزمن هستید به سراغ دانه کتان برید. بدین منظور 1 قاشق چایخوری دانه کتان را به مدت 1 شب در 1 لیوان آب خیس کنید و فردای آن آب را به همراه دانه ها بنوشید. یا اینکه 20 گرم دانه خشک رو با 1 لیتر آب و به مدت 5 دقیقه بجوشانید و محلول رو صاف کنید. صبح و شب بعد از غذا 1 فنجان از این جوشانده میل کنید. توجه داشته باشید تأثیر دانه کتان تقریبا بعد از 3 روز خود را نشان می‌دهد. همینطور به علت وجود آلفا لینولئیک اسید موجود در بذر کتان یکی از مفیدترین چربی‌ها برای سلامت پوست و مو میباشد. همچنین وجود ویتامین‌های گروه B در تخم کتان از خشکی پوست جلوگیری کرده و در بهبود و رفع جوش و آکنه اگزما مؤثره. اگه می‌خواهید پوست و مو ناخن سالم داشته باشید توصیه میشه 2 قاشق غذاخوری دانه کتان یا 1 قاشق غذاخوری روغن تخم کتان به غذاهای روزانه خودتون اضافه کنید. همچنین میتونید از تخم کتان به صورت موضعی بر روی پوست نیز استفاده کرد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو با دیگران سهیم بشید، به اشتراک بگذارید، لایک کنید، عضو کانال ما بشید. میتونید از دیگر ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.